can't stop Spider-Man. You pardon me? تریلر جدیدی از انیمیشن مورد انتظار اسپایدرمن اکروس اسپایدر ورس هم پخش شد و تونستیم اونو ببینیم و تو این ویدیو هم میریم سراغ نکات مخفی که داخلش بوده یه بررسی روش داشته باشیم و یه چند تا اون کاراکترهایی هم که معروف ترن هم بهتون داخل این ویدیو توضیح میدم در موردش تا متوجه شید که قرار چه اتفاقاتی توی این داستان بیفته و چه کاراکترهایی قراره ببینیم. فقط قبل از اینکه بخوایم این ویدیو رو شروع کنیم حتما یاد باشه که یه لایک به این ویدیو بدی، همونطور هم که میدونی من شاهین نوازینم که روی این ویدیو کلیک کردی ازت ممنونم. بریم سراغ بررسی. My name's Miles Morales. I'm Brooklyn's one and only Spider-Man. And things are going great. انتهای قسمت قبلی شما دیدید که تمام کاراکترهایی که بالاخره اومده بودن تو این دنیای مختلف همه برگشتن خونه شون. فقط توی صحنه بعد از تیتراژش دیدید که اون اسپایدرمن 2099 اومد و اون دستگاهی که باهاش میتونست روی مولتیورس های مختلف سفر کنه رو به دست آوردش و به نظر میرسه که کاراکتر منفی که اینجا باهاش روبرویم هم خودش. البته خب این کاراکتر با اون چیزی که توی کمیک کاملا متفاوت داره نشون داده میشه. اسم این کاراکتر میگل اوهارا است و اون دو رگه است، یه رگش ایرلندیه یه رگش هم مکزیکیه و خب توی دنیایی زندگی میکنه که با زمانی که ما میشناسیم فاصله داره و میدونید دیگه 2099 و نیویورک پیشرفته یه داره نشون میده و اونجا هم یه دانشمندی بود و توی یه شرکتی کار میکرد که اون شرکت ما قبلا هم توی قسمت اول این داستان دیده بودیمش که فیسک هم اونجا یه سری آزمایشاتی رو میمد انجام میداد و اونم مثل بقیه دانشمندایی که اونجا کار میکردن روی یه سری آزمایش‌های انسانی انجام میداد و کارهایی که انجام میداد باعث شدش که با برخوردی که با یه عنکبوت هم داره اینطوری قدرتش رو به دست بیاره. تو این تریلر میبینید که به تام هالند هم اشاره میشه در موردش صحبت میکنن، اتفاقاتی که با دکتر استرنج داشته که حالا جلوتر در موردش با هم دیگه حرف میزنیم. ولی نکته مهمی که وجود داره اینه که دارید متوجه میشید که مایلز مثل اینکه پدر خودش رو دست داده و اومده یه راهی پیدا بکنه تا بتونه اونو نجاتش بده. ولی خب میدونیم اگه قرار باشه برگرده توی شاخه‌های زمانی و پدر خودش رو نجات بده باعث میشه که اون جدول زمانی تغییر پیدا بکنه و یه شاخه جدیدی پیش بیادش که تمام مسیری که داره حرکت میکنه و آینده‌ای که داره کاملا متفاوت میشه و این درگیری که با 2099 داره کاملا به خاطر همین کاریه که میخواد انجام بده و متوجه میشه که خود اونم داره دنبال نجات دادن دختر خودش یعنی رایلی میگرده تا بتونه یه طوری اونو نجاتش بده. توی تریلر دارید متوجه میشید که کاراکتر مایلزی هم که ما اینجا داریم مثل بقیه کاراکترهایی که اسپایدرمن شدن همشون دوچار این مشکل بودن که بین زندگی عادیشون از طرف دیگه زندگی که دارن و باید یه قهرمان باشن مشکلات بزرگی پیش میاد، نمیتونن یه تعادلی رو برقرار بکنن و میبینیم اینجا مایلز با همچین مشکلی روبرو شده و در آخر هم اینو ما میدونیم که تمام این کاراکترها مجبور میشن که اونایی که دوستشون دارن و ازشون دور بشن تا اتفاقی برای اعضای خانوادهشون نیفته مثل اتفاقاتی که حالا توی شماره‌های مختلف اسپایدرمن قبلا دیدید. شروع تریلر رو حرکتی که مایلز داره دارید می‌بینید که از کنار اون آکادمی ویژن رد میشه که قبلا توی قسمت اول دیده بودینش و اونجا یه اتوبوسی هم هست که روش نمیشه اسپایلر که دو تا معنی میتونه داشته باشه، یکی اینکه مسیری که داره حرکت میکنه و جایی که میخواد بره یه طوری داره اشاره میکنه به انتهای قسمت و اتفاقاتی که قراره در آخر ببینیم، یا از طرف دیگه داره به کاراکتر اسپایلر اشاره میکنه که شاید اونم تو این مجموعه دیده بشه. اگه دقت کرده باشید متوجه میشید که سن مایلز نسبت به قسمت گذشته بیشتر شده و این کاملا توی چهرهش مشخص و از طرف دیگه هم نکته بزرگی که توی شهر نیویورک داره دیده میشه پرچمای پورتوریکوییه که دارید اونجا میبینید و این داره اشاره میکنه به اصالتی که مایلز داره. توی شات بعدی میبینید که اون یه تاکسی رو هوا بهش تار میزنه و نگرش میداره که خیلی شبیه به اون حرکتیه که اندرو گارفیلد انجام داده اون ماشین پلیسی که رو هوا نگرش داشت. توی شات بعدی دارید کاراکتر اثبات رو میبینید و درباره اثبات بهتون بگم که یه کاراکتر مهمی توی دنیای اسپایدرمن به حساب میادش، ولی خب تا الان توی دنیای سینما اینا بهش اشاره زیادی نشده و اسمش هم جاناتان و اون فارغ التحصیل ام‌آی‌تی بودش و یه تایمی میره برای فیسک کار میکنه. وقتی که برای فیسک کار میکنه بهش میگه باید سعی بکنی یه سری سیاه‌چاله‌ها رو به وجود بیاری که بتونی از قدرتش استفاده بکنی و اون پورتال‌های مختلفی که میمد روش
بررسی انجام میداد و آزمایش میکردش، آخر سر به نتیجه میرسه، ولی یه دونه اونا اونو میکشه داخل خودش و اینطوریه که قدرتای خودش رو به دست میاره و میتونه به عنوان یه کرمچاله باشه که سیاه‌چاله‌های مختلفی هم دور و بر خودش ایجاد میکنه و قدرت خیلی زیادی هم داره. یعنی کاراکتریه که برای مولتیورس میتونه کاملا خطرناک بشه، چون میتونه با یه سیاه‌چاله همه چیز رو بکشه تو هم دیگه. ولی خب توی ریتم داستانی که کمیک داره یا توی انیمیشن مختلفی که اومده، اون یه کاراکتریه که خیلی هم مثلا از نظر ظاهری و کارهایی که داره انجام میده خطرناک نیست و یه مقدارم شخصیت کمدی داره و خنگه و اینجا هم داریم توی این شاتا میبینیم. شات بعدی جاییه که داره دو مرتبه به ما اتاق مایلز رو نشون میده. همیشه توی تریلرها اتاق اونو میبینیم. تنها چیزی که اینجا داره به چشم میاد مهمه شماره ایه که روی لباسش داره و نمیشه 42. این شماره رو ما بارها توی قسمت‌های مختلف گذشتم دیده بودیم که بهش اشاره میشد و این برمیگرده به شماره رابینسون، کسیه که اولین سیاه‌پوستیه که درست توی لیگای مهم بیسبال شرکت کرده بود و داره یه اشاره به این کاراکتر میکنه. بعدش هم که گوئن میاد و میبینینش، تفاوتی نسبت به شماره یکش داره، اونم اینه که لباس صورتی رنگی اینجا میبینید که تنش کرده. تو اون دروازه که باز شده و وسیله که تو اتاق مایلز دارن میچرخن، حتی میتونید کمیک شماره 15 اسپایدرمن هم ببینید که بهش اشاره میشد. توی اتاقش هم اون بلیطای اتوبوسی که با پیتر بیرون رفته بودن هم هست که میتونید اونا هم ببینیدشون. اومدن گوئن پیش مایلز میبینید که از اون دریچه‌های 6 سلیه. این 6 سلیه رو ما بارها توی دنیای MCU دیدیم، مخصوصا برای اینکه بخوان یه جهشی توی فضا داشته باشن، میبینیم که از اون 6 سلیه رد میشن و داره نشون میده که حتی برای عبور کردن توی دنیای مختلف هم لازمه که از این دریچه‌ها رد شد. حالا میرسیم به شات‌های بعدی و جایی که دارید اسپایدرمن‌های مختلف رو میبینید و همه‌شون دستشون یه دونه از اون مچبندایی که میتونن توی دریچه‌های مختلف برن، تو دنیای مختلف سفر بکنن. و این برمیگرده به داستان اندگیم. ایاتون باشه اونجا می همچین مچبندایی داشتن، فقط اونجا در مورد این صحبت میشد که میتونن ازش به عنوان جی پی اس هم استفاده بکنن. توی شات بعدی ما داریم کاراکتری رو میبینیم که خیلی شبیه به اسپایدر وومنه، ولی از نظر اون کاراکتری که توی کمیک و اینا یه مقداری متفاوت‌تر به نظر میرسه. حالا معلوم نیست که برای کدوم زمینه، ولی یه طوری شاید مثلا یهودی باشه. ولی نکته مهمی که در موردش وجود داره اینه که خود کاراکتر اسپایدر وومن اسمش جسیکاه و جز کاراکترهاییه که خیلی کم بهش توجه شده، برای نقشای پررنگی توی سری کمیک های اسپایدرمن داشته، مخصوصا توی تهاجم مخفی که اونجا خیلی زیادم دیده میشه و برای اولین بار سال 1978 بود که اومدن این کاراکترم معرفی کردنش. و اگه یه مقدار به این ظاهر این کاراکتری که حالا داریم اینجا توی تریلر میبینیم نگاه بکنید، کاملا متفاوت از اون شخصیت کمیکی. حتی این تار داره از سر انگشتش بیرون میزنه و معلوم نیستش که حالا از کجا اومده، یه مقدار ترکیبش کردن. ولی در مورد خود جسیکا باید بهتون بگم که اون قدرت‌های بیشتر از این حرفا هم داشته، میتونه خودش یه انفجار انرژی هم نشون بده و بارها تو اتفاقاتی که افتاده بودم از اون استفاده کرده بود. وقتی که مادرشون رو باردار بوده، به خاطر اینکه با مواد رادیواکتیوی در ارتباط بود و یه سری عنکبوت، اینطوری بودش که تونسته این قدرت‌ها رو به دست بیاره. یعنی وقتی که به دنیا میادش تمام این قدرت‌ها رو داشته. اسپایدرمن بعدی که اینجا داریم می‌بینیم اسپایدر پانک و در موردش باید بهتون بگم که اون توی زمین 138 زندگی می‌کنه و تو کمیک شماره 10 اسپایدرمن شگفت‌انگیز بود که اومدن به ما معرفیش کردن. یه کاراکتر بی خانمان و در و داغونه که اسمش هم هربته و اینکه نیروش هم تونسته به خاطر اینکه در معرض یه سری مواد زائد و سمی قرار گرفته بود به دست بیارشون. و همیشه هم یه گیتاری هم همراهش رو با اون گیتار هم معارضه میکنه. یه بارم حتی با نورمن هم معارضه کرده بود و اونو شکستش داده بود. توی شات بعدی ما داریم یه کاراکتری میبینیم که خیلی شبیه به همین اسپایدرپانک میونه، ولی انگار یه حالت کلاسیکی داره اگه نگاه بکنه، حتی یه گیتار کلاسیک هم همراهش هست. اسپایدرمن بعدی که داریم اینجا میبینیم، میبینید که هندیه و در موردش باید بهتون بگم که اون یه دانش آموزی بودش که توی روستای زندگی میکرد، بعدم وارد شهر میشه، میره توی بمبئی و وقتی که اونجا داره زندگی میکنه مدرسه میره و میادش، همه مسخرهش میکنن و با کاراکتر بوگی آشنا میشه. اونه که این قدرت ها رو بهش میده و وقتی یه قدرت ها رو به دست میاره همش به خاطر خودش ازشون استفاده میکرد، یعنی استفاده شخصی داشته. تا وقتی که یه جایی میبینه یه دزدی داره اتفاق میشه و بهش بیمعلی میکنه، رد میشه میره، بعدا از وجدان میگیره برمیگرده اونجا، میبینه که عموشو کشتن و اونجاست که شروع میکنه از نیرویی که داره
مثبت استفاده کردن. حالا وقتی تو این شات وارد لاوی میشه میبینید که کلی اسپایدرمن اونجاست و اولیش که به چشم میادش اسپایدرمن PS4 که دارید میبینیدش و از طرف دیگه هم اونی که کنارشه یا مایلز یا یکی از لباسایی که حالا قبلا خودش هم داشت که یه مقدار با ونوم هم درگیر شده بود و حالت ضد گلوله‌ای داشت داره به اون اشاره میکنه. این طرف داریم یه اسپایدرمن چاقی رو میبینیم که حتما اسمش فت اسپایدر و اون طرف هم داریم یه کاراکتری میبینیم که شبیه به همون لباس زرهیه که خود اسپایدرمن PS4 داشته میتونست لباسش عوض میکنه داره به اون موضوع اشاره میکنه. به اسپایدرمن PS4 داره اشاره میکنه چون اتفاقاتی که اینجا توی دنیای مایلز میفته تا حدودی از اتفاقاتی که اونجا بود الهام گرفته شده و کاراکترهای منفی که الان روبروش بودن مثل فیسک و بقیه شخصیتایی که دیدیم اونجا هم بودن و از طرف دیگه توی دنیای اون هم ما مایلز رو داشتیم که اونجا پدر خودشان دست داده بود و می‌بینیم که اینجا توی تریلر هم داره به این موضوع برای مایلزی که توی انیمیشن هم هست اشاره میکنه. جلوتر دارید یه اسپایدرمنی رو می‌بینید که لباس شبیه به همون چیزیه که تونی توی جنگ داخلی به پیتر داده بود و میایم جلوتر هم یه اسپایدرمنی می‌بینیم که حالت سایبرپانکی داره ولی خب در اصل اسمش لیدی اسپایدر و برای زمین 803. رایلی کاراکتریه که خودش با اون علمی که داشت میاد شروع میکنه اون بازوهای الکترونیکی خودش رو درست میکنه تا از طریق اون بتونه کارهای مختلف رو انجام بده که اینجا هم داریم میبینیمش که لپتاپ هم خوب دستش هست. اون اسپایدرمن قد بلندی هم که کنارش داره حرکت میکنه همونه که بعدا میره به ارتش کمک میکنه و میره قاطی نیروی ارتشی میشه و این طرف هم داریم اسپایدر کاپ رو میبینیم که در موردش هم باید بهتون بگم این یه کنه سربازی بودش که بعدان هم جز نیروی پلیس شهر میشه. اینجا باز مرتبه دارید یه کاراکتر جدیدی میبینید که اسپایدرمن بدون آستینه و باید بهتون بگم که این اسپایدرمن در اصل یه نینجا و اتفاقاتش اینطوری پیش میره که وقتی استادش رو ونوم میکشه اون شروع میکنه به انتقام گرفتن توی مسیر حرکت کردن و خب جالب میشه اینجا یه مقدار از اون حرکتایی که بلده رو بهمون نشونش بدن. تو این یکی شاته که همه کاراکترها رو سر و کله همن میتونیم یه چند تا رو تشخیص بدیم. اون گنده که اون گوش وایساده سایبرگ اسپایدر وومنه. این طرف اون پایین دارید شما دو مرتبه لیدی اسپایدر رو میبینید با یه لباس متفاوت. جلوتر هم اونی که گود شربار تنشه داره اشاره میکنه به اون کاراکتری که حالا توی بازی هم بود و یه لباس کاستومی داره که مقداری شهری تره فقط ماسک اسپایدرمن رو کلشه. جلوتر دارید اسپایدرمن گورگینه رو میبینید و این طرفش هم اگه نگاه بکنید میبینید که اسپایدر بگمن رو نشون میده که حالا یه پاکتی هم روی کلش میکشه و اون برای یه زمانیه که بعد از اتفاقاتی که میفته اون سیمبیوت رو دست میده اون شروع میکنه یه پاکت میذاره رو کلش و این طرف اون طرف میره. این کاراکتر رو بارها توی بازی مختلف هم دیدید که بهش اشاره میشه. توی شات بعد دارید میگل میبینید که وارد میشه با یه کاراکتری درگیر میشه. این مبارزه که داره رو اگه یه مقدار بهش دقت بکنید متوجه میشید که داره با والچر درگیر میشه. البته این والچری که داریم میبینیم انگار یه حالت کلاسیک تری داره. البته کلاسیکی دارم بهتون میگم سمت کمیک و نمیگم اون نسبت به اون شخصیت و اسمی که انتخاب کرده که میبینید اینجا هم داره بهمون نشونش میده. حالا برسیم به یه نکته مهم. اینجا میبینید که در مورد دکتر استرنج و تام هالند هم صحبت میشه. میگن اون گنگکاری ها که اونو تو زمین خودشون کرده بودن و میاد اینجا بهش اشاره میکنه. فقط اسم زمین و یه عدد خیلی بزرگ و عجیب غریبی میگه که مطمئنن همه رو الان به شک انداخته که اون زمینی که داری میبینی زمین اصلی است یا نه. ولی باید بهتون بگم که اتفاقاتی که داره توی دنیای MCU میفته زمین 616 اینو بارها مارول خودش تایید کرده بود و اتفاقاتی هم که توش داره جلو میره شبیه به همون کمیکاییه که توی زمین 616 اتفاق میفته. پس خیالتون راحت بشه دنیا اصلی که داریم میبینیم همون زمین اصلیه که باید باشه. تو این شاتا پشت سرشون دارید یه چیزی رو میبینید که به نظر میرسه که اونجا یه اسپایدرمن دیگر رو گرفتن و دارن ازش استفاده میکنن. شاید اون منبع انرژی باشه که میتونن توی مولتیورس‌های مختلف حرکت بکنن. حالا زیادم واضح نشونش نمیده ولی خب مطمئنه بدون دلیل اونو اونجا نذاشتنش. توی شات‌های بعدی دارید می‌بینید که به گذشته گوئن هم یه اشاره‌ای می‌کنه که اسپایدرمن زمینه اون و پیتر کسیه که کشته میشه و اون زنده میمونه. با توجه به اتفاقاتی که داره میفته باید پدرش هم زنده مونده باشه و احتمال این وجود داره که تو این انیمیشن اونو ببینیمش. توی شات بعدی دارید اسپایدر بایت رو می‌بینید که بهمون نشون میدن و در موردش باید بهتون بگم که اون داره توی یه دنیای زندگی میکنه که حالت مجازی داره و همه وقتی که میخوان
برن کاری انجام بدن، یه سری عینکای مخصوص روی صورتشون میذارن و اینطوریه که بیرون میرن و یه سری کارا رو انجام میدن که جالبه که داره بهش اشاره میشه و بعد ببینیم که چه قدرتایی ازش میخوان تو این انیمیشن نشون بدن. شات بعدی 2099 رو به اون نشون میده که انگار با اثبات درگیر شده و میشه اون دریچه هایی که اثبات باز میکنه رو اینجا ببینیمشون. توی شات بعدم ما رو میبره هند و جایی که مایلز داره سعی میکنه تا گوئن رو نجاتش بده. و در مورد مایلز اینجا اتفاقی که مهمه اینه که چون اون عموش رو از دست داده بود و حالا هم پدرش رو از دست میده، این مقدار اتفاقات غم انگیزتر نسبت به کاراکترهای دیگه، چون همیشه میدیدیم که اونا عموشون رو از دست میدادن یا عمهشون، ولی اینجا میبینیم که این دوتا کاراکتر رو داره از دست میده که خیلی براش مهم هم هستن. توی شات بعدی متوجه میشید که 2099 این پیام رو میفرسته تا برن دنبال مایلز و جلو اونو بگیرن تا اتفاقات رو تغییر نده. و اولین اسپایدرمنی که اینجا دیده میشه اسکارلت اسپایدره که بعد بهتون بگم که اون درست یه کلون بوده و بعد از اینکه میادش و متوجه میشه که کلونه، اسم خودش رو تغییر میده و میذاره بن به خاطر اینکه عمو بنی وجود داشته قبلا و تا یه تایمی هم درگیر بوده با اسپایدرمن و تو اون اتفاقاتی که میفته همیشه دنبال این بوده که میگه من کاراکتر اصلی هم و این درگیری همیشه بینشون وجود داشته و داریم میبینیم که اینجا هم بهش اشاره میشه. اینجا که داره اسپایدرمن رو به اون نشون میده، اون گوشه میتونید ببینید که یکی مثل انرو از سقف یه دستی آویزون شده و این طرف هم یه اسپایدرمن سامورایی و اون طرف هم یه کاراکتری وجود داره که خیلی شبیه به اون اسپایدرمن دنیای انیمیشنی دهه 90 و لوگویی هم که داره خیلی شبیهش، حالا شاید اون نباشه ولی از نظر لوگوی لباسی که تنشه به اون میخوره. شاید بعدی دارید میبینید که به ما اتاق روانشناس رو نشون میدن و یه تابلویی هم اونجاست که علامت عنکبوت رو داره و این طرف هم میبینید اون کسی که اومده پیش روانشناسه مشکلش اینه که عموشو از دست داده و این نکته مهمیه که داره روش توجه میکنه، چون توی تمام داستانهایی که برای اسپایدرمن میفته هر جوری هم که جلو میرن این عموه رو اول نفره که از دست میدنشن. بعدش هم میبینید که کلی اسپایدرمن اونجا میرزه دنبال مایلز و هیچ کدومشون زیاد تو چش نیست به جز اون که اسب اونجا داریم ببینیمش و به نظر میرسه که هورس اسپایدر باشه همچین کاراکتری که احتمالاً اینجا برای اولین باره که داره بهش اشاره میشه. و خب اینم تمام نکاتی بودش که تو این تریلر دیده میشد. این تریلر هم جالب و بامزه بود، هم داشت اتفاقات مهمی رو نشون میداد و کلی هم کاراکتر عجیب غریب و قرار رو ببینیم که تا الان باهاشون روبرو نشدیم و بعد ببینیم که تا چه حدی میاد در موردشون توضیح میده، کدوم ها رو میخواد مطرح بکنه و اونایی که توی چشن کدوم یکی از اون اسپایدرمن ها. و بعد ببینیم که توی تریلر بعدی میادش تمرکز بیشتری روی اون کاراکتر رو داشته باشه یا نه و میخواد همینطوری حالت فرعی اونا رو اینجا نگهشون داره. در مجموع امیدوارم که دیدن این ویدیو هم لذت برده باشه. حتما یاد باشه که لایک و ساب و زنگوله رو فعالش بکنید، اینطوری میتونید محتوای جدیدی که انسازم راحتر دسترسی داشته باشی و بیایی توی کانال ویدیو جدید رو تماشا بکنی. و ویدیو بررسی تریلر بلو بیتل هم برات میذارم اینجا، اگه اون تریلر هم نگاه کردی میتونی بری این ویدیو رو هم نگاه بکنی، در مورد این کاراکتر اطلاعات لازمی که نیاز داری بدونید و کامل بهتون گفتم. و در مجموع دیگه حرفی هم نمونه تا ویدیو بعد. بدرود.